سلام دارم خدمت همراهان پیشم آیگرن و کلاینت عزیز و قدیمی مجموعه جامعه محمودی که افتخار دادن در سفرشون از استرالیا به ایران امروز رو در خدمتشون هستیم. جامعه محمودی یک توضیح مختصری راجع به مشخصات سن و تحصیلاتتون به ما میدید لطفا. میثم محمودی هستم، متولد 1367. از سال 2018 با مجموعه پیشم آیگرن ما شروع به کار کردیم برای بسایل ویزامون. در زمینه الکتریشن دعوتنامه 189 رو فکر کنم ماه اخیر بود که عقد کردیم و الان هم لاش کردیم برای ویزا و حدود اومدیم تهران. خب البته پروسه شما در 2018 که با 189 شروع نشد. میتونید لطفا داستان ویزاهایی که گرفتیم و سفراتون به استرالیا رو بگید؟ من سال 2018 برای ویزای بیزینسی توسط مجموعه اقدام کردم و بعد از فکر کنم چند ماه نامینیشنم اومد و برای ویزای بیزنسی اقدام کردیم. قبل از اینکه ویزا صادر بشه ازدواج کردم، ویزای همسرم توسط پیشم آگرن گرفتیم، عقد کردیم، بعد به استرالیا مهاجرت کردیم و اونجا هم تغییر مسیر دادیم برای ویزای اسکیل ورکر و طریق مجموعه تونستیم با الکتریشن اسسمنت های الکتریشن رو انجام بدیم و بعدش هم برای کارهای ویزامون رو دعوتنامه و لاش کردم. کدوم ایالت هست؟ ویکتوریا، ملبورن. پس شما در ابتدای تحصیل تیم ویزای 188 رو گرفتیم. بله. بعد از چند ماه از قراردادتون هم دعوتنامه و بعد هم ویزا رو تشریف بردین استرالیا، ویزای همسرتون هم که در خدمتتون بودیم. در ورود به استرالیا با ویزای 188 در مورد خوبی هایی که اونجا دیدید، چالش هایی که دیدید، چطور وارد بازار کار شدید، چقدر طول کشید شغل پیدا کنید، چه شغلی بود؟ خب زمانی که ما ورود کردیم بعد از کرونا بود، زمانی بودش که با خیلی نیروی کار های دیمان بود برای کار پیدا کردن، خیلی موقعیت خوبی بودش. شما اگر واقعا یه رزومه خوب داشتید و یه سری بیسی یه سری کار رو داشتید، واقعا میتونید کار خیلی خوبی لاج بکنید برای یه سری کارا و اپلای کنید برای یه سری کارا و بتونید کار خوبی بگیرید. من اول توی شرکت کانستراکشن مشغول به کار شدم و چند ماهی اونجا کار کردم. بعد که سویچ کردیم روی الکتریشن برای گرفتن اسسمنت و تغییر مسیر و ویزای اسکیل، به یه مجموعه، به یه کمپانی که در زمینه الکتریکال سرویس میداد به اون مجموعه رفت جوین شدم و ادامه دادم تا الان که دارم با اونا کار میکنم. در کل خب چالش های اولیه دارید برای تهیه مسکن و ماشین، کار پیدا کردن، ولی همه اینا انقدر قشنگه که بعدا خاطره میشه براتون. چقدر طول کشید در این شغلتون رو پیدا کنید؟ من دو ماه از اول. و در چه سمتی وارد کار شدید؟ به عنوان سوپروایزر یه مجموعه کانستراکشن بوده، سوپروایزر خاک برداری و مجموعه بود که برای فوندانسیون، برای پروژه‌های اسکول، هاسپیتال اینا کار می‌کردن. به عنوان سوپروایزر بخشی از مجموعه اون تیم بودم من. بسیار عالی. آیا براتون قابل پیش بینی بود که در ظرف دو ماه و به همین راحتی سوپروایزر یک مجموعه بشین؟ اصلاً به هیچ عنوان فکر نمی‌کردم که تازه من از نظر زبان انگلیسی تو سطح خیلی بالایی نبودم. حالا بچه‌ها اگر بتونن و زبان انگلیسیشون خیلی از ایران شروع بکنم به تقویت، به گوش کردن به پادکست ها و کارهای دیگه، خیلی راحت تر میتونم اونجا وارد کمپانی های خیلی خوب بشم و استارت بزنم. بسیار عمالی. چه چیزی توی رزومه شما باعث شد که بتونیم به راحتی این شغل رو پیدا کنیم؟ میتونم بهتون بگم به جرئت چیز خاصی نه، بیشتر شروع کردم اپلای کردم برای کارهای مختلف. یعنی من فقط نمیتونم بهشون بگم که رزومه خیلی قوی با چیزایی که از ایران داشتن آماده بکنم و به محض اینکه وارد استرالیا شدن شروع کنم و اپلای کردم برای کار. بازار کار استرالیا رو برای دوستانی که در ایران برق خوندن، حالا صنعتی، الکتروتکنیک، قدرت، الکترونیک، بازار رو چطور برآورد می‌کنید؟ فوق‌العاده بازار خوبی داره و چون بچه‌های ما تو ایران تو زمینه الکتریکال، الکتریشن، تو زمینه انجینیرینگ خیلی
ایران میتونم بگم خیلی نزدیکی به استرالیا از نظر بازار کار و تکنیکالی و میتونن خیلی زود خودشون رو جوین کنن به بازار کار استرالیا و فوق وجود به فیلدهایی هست که فوق العاده حقوقای بالایی داره اگر واردش بشن. خب شما بعد از پوزیشن 188 سمبل گذاری وارد استرالیا شدید با ترجمه که سن تو 45 سال بود و مدارکتون اجازه میداد. بعد از صحبت‌ها و مشاوره‌ای که انجام دادیم به این نتیجه رسیدیم که قراردادی الکتریشن براتون بگیریم و برای ویزای اسکیل ورکر اقدام بکنید که اون تعهد سمبل گذاری رو دیگه نداشته باشید. این مصاحبه شغل الکتریشن یک ابهام همیشه برای دوستان چون در ایران برگزار نمیشه. راجع به جلسه مصاحبه و آزمون میتونید کمی توضیح بدید؟ یک پرکتیکال اگزم ما داریم یه تکنیکال یا همون اینترویوی که داریم برای من اینجوری بود که 3 ساعت طول کشید، تقریبا 2 ساعت و نیم تا 3 ساعت بودش، یه اسسوری بودش یا زبان انگلیسی صحبت میکرد، یه سری جزوه ها هست و یه سری مسائل که بچه ها با خوندن اونا، حالا من میتونم در خدمت مجموعه بذارم اینو، با خوندن اونا با تمرین کردن و مسائلی که خودم با کمک دوستان دیگه آماده کردیم میتونن به سوال و جواب ها، یه سری سوال و جواب جنراله، یعنی شما اگر واقعا تو این فیلد کار کرده باشید راحت میتونید از پس اون چیز اساسی که میشید اصلا یا برای تکنیکال اگزامی که هستش بر بیاد، سر چیز سختی نیستش. پرکتیکالش من چون که استرالیا بودم اونجا این کار رو انجام دادم، اونم به همین طور یه چارچوب قاعده خاصی داره که شما رو همون موارد، مثلا یه چیز خیلی ساده، کسایی که تو ایران اگر توی پروژه برقی کار کرده باشن مخصوصا به عنوان الکتریکال تکنیشن کار کرده باشن خیلی راحت، اصلا چیز سختی نیستش واقعا، فقط تکرار و تمرین میخواد که یه سری فیلمای یوتیوب رو ببینن، یه سری کار رو انجام بدن، راحت میتونن انجامش بدن. اخص ارزیابی الکتریشن چه تأثیری توی شغلتون و بعدی کاریتون و درآمدتون داشته؟ فوق العاده جایگاه لول کاریت فوق العاده عوض میشه. حتی شما تو فیلد انجینیرینگ هم میتونید کار بکنید، حالا تو فیلدهای مختلفش از نفت و گاز، ساختمان، فیلدهای مختلف میتونید کار بکنید در زمینه الکتریکال، ولی کسایی که میخوان تو وارد بحث این بشن که برای خودشون بعدا بیزینسی را بندازن اونجا یا بخوان به عنوان کارهای عملی مثل اینستالیشن، کامیشنینگ توی پروژه های مثلا کامرشیال، اینداستریال یا رزیدنشیال کار بکنن بدون لایسنس الکتریشن، خب عملا هیچ کاری نمیتونن انجام بدن. از اونجا به بعد خیلی تغییر میکنه و فوق العاده توی پوزیشنی که در آینده توی استرالیا دارید کسی که واقعا لایسنس الکتریشن رو میگیره میتونه پوزیشن های خیلی خوبی تو شرکت های خیلی خوبی به دست بیاره. این پوزیشن ها به عنوان کسی که حوزه سرمایه گذاری وارد استرالیا شده و مسیرش به اسکیل ورکر تغییر کرده، الان در حوزه برق در استرالیا سوپروایزر و مدیر هست، پروسپکت و برنامه ریزیتون برای برنامه کاری و شغلیتون چیه؟ الان در استرالیا استعفای بعدی رو چطور میکنید؟ من اگر قرار بشه تو فیلد الکتریکال کار بکنم 100% وارد شرکت و کمپانی اینترنشنالی هستن که راه اندازی خطای تولید مثل خط تولید مثلا خطای سرویس میدن به خطای فرودگاهی یا توی صنعت اینداستریال فود یا توی صنعت‌های مدیکر یا تولید و پروسسینگ و پکیجینگ کار میکنن. یه فیلدی هست فوق العاده جای روش داره تو اون زمینه میشه کار کرد، تو زمینه مثلا کارهای سولار سیستم یا ایر کاندیشنینگ میشه ورود کرد، خیلی زمینه خوبیه برای بچه ها اگر بخوان بعد از الکتریشن این کار رو بکنن. خودم پلنم تو همین سه تا زمینه هست اگر بخوان کاری انجام بدم. نصیحت از توصیه‌تون به دوستانی که در حوزه برق تحصیل کردن و مشغول هستن ولی در مورد مهاجرت به استرالیا به خاطر بازار کار و درآمد نگرانی دارن یا اینکه شاید تخصص کافی برای ورود به مارکت استرالیا رو ندارن چی؟ من بهشون میگم فقط استارت بزنید و شروع کنید و پیگیر باشید، مطمئن باشید که مطمئنن از اون چیزی که الان هستید تو اونجا بعد 2 یا 3 سال واقعا تو جایگاه بهتری قرار میگیرید. بسیار هم عادی، بسیار هم خوب. خب عزیزان، ما حدود 1 ماه پیش صدای آقای محمودی رو در گروه و شبکه‌هامون گذاشتیم
که خبر دعوتنامه 189 رو من تلفنی بهشون دادم و خیلی خوشحال شدن. همینجا قول میدم که خیلی زود خبر ویزای 189 برای خواهد دادم بهشون بدیم که خیالشون هم راحت بشه که از تعهدات 189 هم راضی شدن. آقای محمودی خیلی ممنون بابت وقتی که گذاشتید در خدمتتون هستیم. سفر برگشت به استرالیا ان شاء الله به خیر باشه. در خدمتتون هستم. قربان شما. ممنون.